ای مادر ای همدم من، دوستت می‌دارم تو ای یاور من. ای دوست تو عزیز بودی و رفیق، شفیق شب‌های پر از بی‌مهری و کین. همسایگان خوب در ره دوستان رفیقند، آنها جان دارند و در جان شفیقند. و من خودم را دوست می‌دارم، چون این رمز زندگیست و من سعی دارم پایدار بمانم. ای کودکان کجایید؟ چرا بازی نمی کنید نیمه شبها؟ صدای پرسه های شما در شهر روان است، در ظهر و کوچه پر از کودک، پر از بی‌مهری و کتمان از حقیقت ناب در این زندگی. و هر کس خودش می‌داند و من هم می‌دانم.